تیتر اول امشب: نامه 15 عضو مجلس نمایندگان آمریکا به جو بایدن. لغو تحریم‌های ایران اشتباهی تاریخی است و مماشات نمی‌تواند باعث ایجاد تغییر در رفتار جمهوری اسلامی شود. واکنش‌های کاربران ایرانی به توییت نتانیاهو به مناسبت عید پوریم. عده‌ای آن را توهین به تاریخ و تمدن ایرانی دانستند. پاسخ دفتر نخست وزیری به تیتر اول تا لحظات دیگر. و بانک‌های خصوصی و اولیگارش‌های نظام مالی ایران زیر ذره‌بین. 61% سرمایه‌های بانکی ایرانیان دست چه کسانی است؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. 15 نماینده جمهوری‌خواه در نامه‌ای به جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا گفتند که لغو تحریم‌های ایران اشتباهی تاریخیه. این نمایندگان از بایدن خواستن نه تنها تحریم‌های ایران رو که به گفته اونها حامی تروریسم بین‌المللی لغو نکنه، بلکه فشار بیشتری هم اعمال کنه و تاکید کردند که سیاست آمریکا عدم دسترسی ایران به سلاح هسته‌ای. در جبهه مقابل 11 سناتور دموکرات طرحی رو برای پیوستن دولت آمریکا به توافق هسته‌ای ارائه دادند و از تلاش بایدن برای بازگشت به توافق با ایران حمایت کردند. در طول برنامه تیمی از کارشناسان و خبرنگاران ما رو برای بررسی بیشتر این خبر و خبرهای دیگر همراهی می‌کنم. پیش از همه بریم به پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی و سراغ همکارم آرش علایی. چه میگن این نمایندگان آرش؟ جان کوتکا، نماینده جمهوری‌خواه مجلس نمایندگان، یک نامه‌ای نوشته. ایشون یک وبسایتی داره و چندین شناسه کاربری در سوشال میدیا به اسم جمهوری خواهان سرزمین مادری و در این نامه ایشون خواسته از دولت بایدن که فشار بسیار زیادی رو به ایران بیاره. کلمش بوده ایمنس پرشر که یک پله میشه گفت پایین تر از مکسیموم پرشر هست. اون چیزی که دولت ترامپ در واقع سیاستش بود، فشار حداکثری به ایران. آیه کاتکو میگه که نمایندگان دیگر جمهوری خواه هم با ایشون هم عقیده هستند که از دست دادن اهرم‌های فشار بر جمهوری اسلامی باعث نمیشه که این کشور بخواد رفتار خودش رو تغییر بده و امروز هم ما دیدیم که افرادی مثل آقای مایک پامپو وزیر خارجه سابق آمریکا تو شبکه‌های مختلف تلویزیونی اومدن و به نوعی حرف همون جمهوری خواهان مجلس نمایندگان رو تکرار کردند. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از راکویل مریلند هم به ما پیوسته. آقای حسامی، کنگره به هر حال در دست دموکرات‌هاست کم و بیش، حالا سنا مثلا 50-50 است تقریبا، ولی باز هم اکثریت دست دموکرات‌هاست. در چنین شرایطی این فشارهایی که لابی‌های مختلف و جمهوری خواهان دارن میارن، به نظرتون چقدر میتونه تاثیر بذاره روی سیاست دولت بایدن در مقابل ایران؟ من فکر می‌کنم زیاد تأثیری نداشته باشه، به خاطر که خط مشی آقای بایدن مشخصه، نه فقط الان یا 100 روز اول، بلکه سال‌هاست، شاید 8 سال، 10 سال، شاید 40 سال. شما برید عقب ببینید این مسئله سیاست بین المللی این یه چیز واقعیه. اما نکته که الان اشاره کرد خبرنگار شما هم خیلی کاملا جالبه و تو تیترتون هم بود. ببینید شکاف‌های عظیمی توی این دو حزب وجود داره، هم درونی هم بیرونی، اما بعضی از این شکاف‌ها ایدئولوژیکه بین دو تا حزب، بعضی از این شکاف‌ها در واقع راهبردیه و بعضیاش نمایشیه. در مورد این مسئله مخصوصا بین المللی هر سه اینا وجود داره. من فکر میکنم که این سیاست مماشات یا برگشتن به آغوش جامعه جهانی برای آمریکا یه چیز کلیدی، همونجور که دیدید WHO، سازمان بهداشت بین الملل، NPT، ناتو ببخشید، و پاریس اگریمنت، موافقتنامه پاریس، همه اینا برگشتن آمریکا فقط مسئله ایران نیست، تعهدات بین المللیشونه. من فکر نمی کنم، نه همونجور که دیدی در زمان اوباما، نه لابی اسرائیل و نه لابی عربستان سعودی تونست موفق بشه که از JCPOA یا برجام اول جلوگیری کنه. ممنونم از شما. آرام حسامی از راکویل ایالت مریلند با ما. صحبت‌های امسال نتانیاهو به مناسبت عید پوریم واکنش‌های زیادی بین کاربران ایرانی داشته و عده اون رو توهین به تاریخ و تمدن ایرانی‌ها دونستن. اما دلیل این واکنش‌ها چیه؟ این بخشی از توییت نتانیاهویی که گفته 2500 سال پیش نیز فردی ظالم و غاصب که ساکن سرزمین شما بود
قصد نابودی ملت یهود رو داشت، همونطور که در اون زمان شکست خورده این نظام هم شکست میخوره. اما واقعیت اینه که این تنها باری نیست که نتانیاهو به مناسبت عید پوریم چنین حرفایی رو زده. این پیام 2 سال قبل اوست که گفته بود ایرانیان دیگری قصد نابودی قوم یهود رو داشتن اما شکست خوردن. امروز هم رژیم ایران به رهبری خامنه‌ای شکست میخوره. یا 2 سال قبلتر از اون در ایران باستان تلاش برای نابودی یهودیان شکست خورد و گفته بود که امروز هم چنین تلاشی در ایران در جریانه. بابک اسحاقی همکارم از اورشلیم با ماست. بابک، واکنش‌ها زیاد بوده به دفتر نخست وزیری و توییت او، پاسخ اونها چیه؟ ابتدا از داستان پوریم بگم که داستانی هستش که در تورات آمده، یک داستان مذهبیه که البته پژوهشگران و تاریخ نگاران اون را یک واقعه تاریخی نمیدونن، یعنی به جز تورات هیچ سند و مدرکی در رابطه با این وجود نداره و از دوران خشایارشا یا اردشیر صحبت میکنه که یک وزیر پادشاه به نام هامان که اتفاقا ایرانی هم نبوده قصد نابودی یهودیان را داشته که ملکه استر همسر یهودی پادشاه را خبردار میکنه و نقشه هامان در آخر شکست میخوره و یهودیان نجات پیدا میکنن. ولی حالا چند بار هستش که نتانیاهو حاکمان ایران را با هامان مقایسه میکنه که قصد نابودی یهودیان را داشته و میگه که اجازه نخواهد داد که همانطوری که هامان نتونست اونها را نابود بکنه حکومت ایران هم اسرائیل را نابود بکنه، که واکنش های همانطوری که گفتی بسیار گسترده در ایران به وجود آورد. در میان کاربران با دفتر نخست وزیری من تماس گرفتم و واکنش اونها را خواستار شدم که واکنشی که به صورت نوشتاری دادن به من این هستش که مردم ایران دشمن اسرائیل نیستن و ما امیدواریم که بتوانیم دوباره با یکدیگر دوست باشیم. همانطور که در طول تاریخ بوده این مشکل ما با رژیمی است که دهه‌ها اعلام کرده که می‌خواهد ما را نابود کنه و از طریق برنامه هسته‌ای، برنامه موشکی و پشتیبانی از سازمان‌های تروریستی اطراف ما برای اون تلاش میکنه. بنابراین ما تلاش خواهیم کرد تا مانع از دستیابی او به سلاح هسته‌ای و صدمه زدن به اسرائیل شویم. فرداد همانطوری که میبینی کشاکش بین ایران و اسرائیل به کتب مذهبی هم کشیده شده. همینطوره. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در اورشلیم. مناشه امیر، سردبیر رادیو پیام اسرائیل، هم از همین شهر اورشلیم به ما پیوسته. آقای امیر، نخست وزیر اسرائیل معمولا آدم باهوشی است در زمینه سیاسی به نظر میاد و خیلی اوقات حساب دولت ایران رو از مردم به خصوص جدا میکنه. فکر میکنید چنین توییتی که به حال یک اشاره تاریخی داره به داستانی که خیلی هم مشخص نیستش که چقدر صحت و سقمش واقعا درست باشه، چه کمکی به اون میکنه در زمینه روابط عمومی واقعا؟ بله، ببینید اولا توضیح بدم که داستان استر در تورات نیست بلکه در کتاب مقدس، یعنی بخش سوم کتاب مقدس که نوشتارهای غیر مذهبی و داستانها و اسطوره‌های یهودی در آنجا هست. از نظر من جنبه تقدس نداره، ولی این ماجرا که همیشه در طول تاریخ اقوام و حاکمانی بودند که میخواستند یهودیان رو نابود بکنن و اونها نجات یافتن و دشمنان خودشون رو از پای درآوردن، این یک امر نمادین، یک اسطوره مقاومت ملت یهود است. و اون صدر اعظم امپراتوری ایران هامان غیر ایرانی بود. امپراتوری ایران اگر این اسطوره رو بپذیریم بر 127 ولایت و سرزمین حکم فرمایی میکرد از هند تا حبشه و صدر اعظمی که داشت غیر یهودی بود و اون غیر یهودی میخواست یهودیان آقای امیر، سوال من بحث تاریخی نیست، به هر حال ممکن اصلا واقعیت تاریخی هم وجود داشته باشه، دست کم بخشش درست باشه. سوال من از نظر سیاسی است که چه کمکی میکنه با آقای نتانیاهو چنین توییتایی؟ نشون میده که امروز یک حکومتی جابر و خونریز در ایران قدرت رو به دست گرفته، مردم ایران رو اسیر کرده، به گروگان گرفته برای نابودی یهودیان. ولی همان گونه که در اسطوره یهودیان باقی ماندن، حکومت ایران هم که علی خامنه‌ای میگوید که تا 25 سال دیگر نابود خواهد شد، بر این مشکل و این تهدید فائق خواهد آمد. این جنبه سیاسی داره و نه توهین به ملت ایران. نتانیاهو بارها در پیام‌های متعددش که در وبسایت رادیو پیام اسرائیل هم منتشر شده گفته است که
خودش را دوست ملت ایران میدونه و حساب ملت خوب ایران رو از حکومت ستمگر کاملا جدا میدونه. ممنونم از شما مناشه امیر، سردبیر رادیو پیام اسرائیل از اورشلیم با ما. همطور که آقای امیر گفت، آقای نتانیاهو در بیانیه‌های مختلف گفته که حساب کار دولت ایران رو از مردم جدا میکنه. کمی پیشتر همطور که بابک اسحاقی گفت به تیتر اول هم بیانیه مشابه دفتر او داده. آیا علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی صاحب بانک‌های خصوصی ایرانه؟ آیا بانک‌های خصوصی واقعاً خصوصی هن یا دست اولیگارشای حکومتی هن؟ امشب بانک‌های خصوصی ایران رو زیر ذره میبریم و میپرسیم پول‌های مردم ایران دست چه کسانیه؟ 24 مهر 1396 یک روزنامه‌نگار مالتی از خونش بیرون اومد، سوار ماشین شد و در حال رانندگی بود که بمبی که تو ماشینش کار گذاشته بودن منفجر شد. وقتی به ماشین رسیدن، از خانم گالیتسیا فقط جسد تکه تکه شدهش باقی مونده بود. این روزنامه‌نگار با وجود همه تهدیدها و شکایت‌ها در مورد فساد دولت‌ها و افراد سرشناس تحقیق می‌کرد. یکی از شاکیان این خانم علی صدر هاشمی نژاد، پسر بنیانگذار بانک اقتصاد نوین بود. خانم گالیتسیا ادعا کرده بود که هاشمی نژاد به مقامات مالتی و آذربایجانی پولهای مشکوک داده. بانکی که در کنار دیگر بانک‌های خصوصی ایران 61% سپرده‌های مردم دستشونه. اگر بخواید بدونید سپرده‌های دیگر مردم دست کدوم بانک است و چقدره، باید یک عدد 19 بذارید و 15 تا صفر جلوش که میشه 19 میلیون میلیارد تومان. حالا 61% این عدد هیولا، یعنی بیش از نصف، دست بانک‌های به اصطلاح خصوصیه. در کل ما 37 بانک و مؤسسه مالی داخلی و خارجی در ایران داریم. 17 بانک و 4 مؤسسه اعتباری بانک‌های خصوصی هستند. بانک‌های دولتی که تکلیفشون کم و بیش مشخصه و بانک‌های خارجی و مشترک هم در مقایسه با بانک‌های خصوصی گردش مالی چندانی در داخل ایران ندارن. خیلی‌ها اعتقاد ندارن که این بانک‌ها خصوصی هستند و بهشون میگن حکومتی، غیر دولتی یا خصولتی. حالا چرا؟ بهش میرسیم. بذارید با شاکی روزنامه‌نگاری که کشته شد و بانک اقتصاد نوین شروع کنیم. 5 ماه بعد از قتل، پسر مؤسس بانک اقتصاد نوین به اتهام همکاری با جمهوری اسلامی در رابطه با نقل و انتقالات پولی بازداشت شد. شما مشتریان ما نیز سرمایه ما هستید. پس دوستتان داریم و برانیم که بهترین ها را برایتان به ارمغان بیاوریم. با هم، برای هم. بانک اقتصاد نوین. تقریباً 50% این بانک متعلق به شرکت‌های اقماری هاشمی نژادن. اون درصدهای خیلی کوچیک که جمعشون 45% میشه به بانک ملی میرسن و 2% هم متعلق به بانک پارسیانه. همین بانک پارسیان که گفتیم صاحب 2% اقتصاد نوینه رو میشه 2 تکه کرد. یک تکه از طریق شرکت‌های کوچک و بزرگ متعلق به ایران خودروست و تکه دیگه به ستاد فرمان اجرایی امام میرسه که مستقیما زیر نظر رهبر جمهوری اسلامی اداره میشه. از بانک‌های خصوصی دیگه‌ای که به علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی وصل میشن، بانک سیناست که متعلق به بنیاد مستضعفانه و تا همین چند سال پیش رئیس هیئت مدیرش محمد مخبر رئیس ستاد اجرایی فرمان امام بود. یا مثلا بانک کارآفرین هم به ستاد اجرایی و بنابراین خامنه‌ای وصل میشه. شاید بشه فهمید که چرا آمریکا خیلی از بانک‌های خصوصی رو هم تحریم کرده. من در تهران از یک جایی عبور می‌کردم با ماشین، یه دیواری بودیم، من یه وقتی به جناب عالی هم گفتم یه دیوار طولانی، هم تا هی با ماشین رفتیم هی دیدیم این دیوار هست. من پرسیدم مال کیه این، چیه اینجا به این بزرگی تشکیلات عظیمی؟ گفتم بله مال بانک فلانه. یه بانک. خب این بانک غلط میکنه که یه چنین کار رو میخواد چه بکنه این رو؟ یعنی واقعا این چیز مهم نیست، این پولای مردم رو میگیرن اینجوری امکانات درست میکنن. حالا اینکه یه تشکیلاتی است که لابد برای تفریح و این حرفاست، نه بنگاهداری میکنن. بانک‌ها بنده همینجا تو همین جلسه یه بار گفتم بابا جلو بنگاهداری بانک‌ها رو بگیرین. اما بریم سراغ بانکی که یادگار دوران احمدی نژاد و سال 88 بانک آینده. در بلبشوی سال 88 2 تا بانک تأسیس شد، بانک تات و بانک آریا. مؤسس بانک آریا به جرم اختلاس مشهور 3000 میلیاردی اعدام شد. بانک تات هم بسته شد. اما از دل اون بانک آینده در اومد که مؤسس هر دوی اونا علی انصاری بود. علی انصاری همون کسیه که صاحب ایران مال هم هست و اسمش رو در صنایع فولاد و خشکبار هم میشه پیدا کرد.
اما بانک پاسارگاد، قسمت جالب بانک پاسارگاد داستانش با روزنامه کیهانه و شاید از معدود دفعاتی باشه که روزنامه کیهان زورش به یکی نرسیده. قضیه اینه که روزنامه کیهان نام سامان مدلل رو به عنوان بدهکار 1000 میلیاردی بانک سرمایه آورد و نوشته بود که قوه قضاییه هم به این تخلفات رسیدگی نکرده. حالا ربطش با پاسارگاد چیه؟ خانواده مدلل از ثروتمندترین خانواده‌های ایرانن که تو کار مواد غذایی و 5% بانک پاسارگاد متعلق به اونهاست. شاید ارتباطات بانک پاسارگاد رو بشه با حاشیه‌های حراج تهران هم ارتباط داد و اگر نشنیدید باید بگم که 10% سهام این بانک متعلق به پارس آریانه که از خریداران کارهای حراج تهران هم هست و موزه هم تأسیس کرده. البته بانک سهامداران دیگری مثل سام سرویس هم داره یا ستاره منصوبی که گزارش شده بود 650 میلیون یورو رانت از دولت گرفته و بالاخره بانک سامان که به بانک اصلاح طلبان هم معروفه و یه بار هم روزنامه کیهان نوشته بود خاتمی هم از سهامدارانشون. سهامداران این بانک رو خیلی نمیشه روی کاغذ دید، اما به واسطه شرکت‌ها میشه گفت که خانواده ثروتمند زرابیه از سهامداران عمده‌اش هستند. بانک‌ها سهم عمده‌ای از ثروت مردم و البته اقتصاد و صنایع ایران رو در دست دارند. سوال اینه که بانک‌ها دست کیان؟ دولت، نظامی‌ها یا خصوصی؟ در ایران اسم‌های مختلفی دارن اما در نهایت معمولاً همه به یک جا میرسن. در ایران ناآرامی‌ها و اعتراضاتی که از سراوان شروع شد حالا به شهرهای دیگر سیستان و بلوچستان هم کشیده. در شهرهای مختلف استان فضای امنیتی برقراره و مردم چند شهر دست به اعتراض زدن و کشته و زخمی‌های سوختبران سراوان به خاطر کشته شدن اونها به دست نیروهای سپاه در اعتصاب هستند. صدای یکی از شهروندان رو گوش کنیم که همین لحظاتی پیش به دست ما رسیده. مردم در مناطق مختلف من جمله از اینجا که من هستم شروع در اطراف زاهدان به شدت تحت محاصره نیروهای نظامی قرار دارند. نیروها دارن به سمت منازل تیراندازی میکنند. از طرفی که دوستانم در خاش خبر اومد چند نفر مورد اصابت گلوله قرار گرفتند. شاهد علوی همکارم از واشنگتن به ما پیوسته. شاید به نظر میاد که ناآرامی‌ها همچنان ادامه داره و به شهرهای دیگر هم کشیده شده. بله، خبرهایی که ما امروز داشتیم در بخش‌های مختلف خبری ما در واقع پخش شد، بخشیش هم ویدیوها هم خبرهایی که در واقع فعالین محلی اونجا به ما رسوندن. با توجه به اینکه اینترنت هم اونجا دسترسیش مختل شده نمیشه زیاد تصویر و ویدیو خبر گرفت، اما میدونیم که نیروهای امنیتی در شهر زاهدان، در سرباز، در خاش، در ایران شهر حضور پررنگی دارن، جاهایی مانور برگزار کردن. از اون طرف در شهرک سرجنگل، در کورین مردم پاسگاه‌های سپاه حمله کردن، در کورین چند ماشین رو آتش زدن اما در سرجنگلشون شلیک شده. در جاهایی خبر از این اومده که در نتیجه حمله نیروهای امنیتی، حمله مسلحانه به معترضین در واقع که با دست خالی اعتراض میکنن، عده‌ای مجروح شدن، عده‌ای بازداشت شدن. هیچ آمار روشنی از بازداشتی ها و مجروحین نداریم. هنوز حکومت اصرار داره که تعداد کشته ها 2 نفره، از اون طرف نماینده مجلس میگه 3 نفره، یعنی آمار هم متناقض هست. میگن که 1 نفر اون طرف مرز کشته شده، 1 نفر این طرف مرز، 1 نفر هم در انتقال بیمارستان فوت کرده. اما هنوز فعالان بلوچ میگن که دست کم 10 نفر کشته شدن. اسامی این 10 نفر اومده و ولی مشخص نیست چه تعداد بازداشت شدن و تا کی این وضع ادامه داره. مجلس گفته ما اونجا میریم برای دلجویی از مردم. به نظر میاد دلجویی هم مشکل رو حل نمیکنه، چون فقر مردم با دلجویی در واقع برطرف نمیشه. شاهد علوی در واشنگتن دی سی، ممنونم از تو. تصاویر زنده داریم از دانینگ استریت، مقر نخست وزیر بریتانیا، جایی که وزیر آموزش و پرورش این کشور گوین ویلیامسون در حال صحبت هست در کنار معاون بهداشتی دولت برای اینکه بریتانیا داره سعی میکنه آرام آرام دست کم اینجا در انگلستان مدارس رو دوباره باز بکنه. این رو هم اشاره بکنم که در ادامه توسعه واکسن‌های مختلف برای کووید 19 ساعتی پیش FDA یا سازمان دارو و غذای ایالات متحده آمریکا هم واکسن جانسون اند جانسون رو مورد تایید قرار داد. نکته مهم در مورد این واکسن این هستش که برخلاف 2 واکسن پیشین فقط 1 دوز او آنطور که گفتن کفایت میکنه. برای اولین بار دادگاهی در آلمان یک مأمور امنیتی سابق سوریه رو به خاطر شکنجه مخالفان حکومت اسد به 4 سال و نیم زندان محکوم کرده. عیاد الغریب در دستگیری، بازجویی و شکنجه دست کم 30 نفر از معترضان در زندان الخطیب در دمشق در سال 1389 دست داشته، اما خودش در آلمان پناهندگی گرفته بود که شناسایی و بازداشت شد. همکارم احمد صمدی از برلین خبر رو دنبال کرده. احمد،
نکات مختلفی در مورد این دادگاه جالب هست. یکی از اونها این هستش که در واقع اتهامی که در یک کشور دیگر صورت گرفته، دادگاه‌های آلمان دارن اون رو بررسی میکنن، در صورتی که مجرم در واقع الان در خاک آلمانه. همینطور فرداد، این اولین باره که در واقع دارن به یک همچین موردی که در واقع اسمش رو میذارن جنایت علیه بشریت در سوریه رسیدگی میشه و خب همین هستش که سازمان‌های حقوق بشری خواستار این شدن که دیگر کشورها هم همچین رفتاری رو در پیش بگیرن و با کسانی که از رژیم بشار اسد جدا شدن و به کشورهای اروپایی یا هر جای دیگه دنیا هستن اونها رو شناسایی کنن و مثل همین محاکمهشون بکنن. اما نکته‌ای که در خصوص آقای عیاد الغریب هست، نکته جالبش اینه که ایشون توسط یکی از همون افرادی که ایشون در بازداشتش دست داشته شناسایی شده و علاوه بر او شخص دیگه هم هست به نام انور رسلان که او هم از افرادی از در واقع نیروهای امنیتی ارشد بوده که در همون زندان الخطیب بوده و او هم در شکنجه و قتل معترضان بشار اسد دست داشته که او هم همچنان دادگاهش ادامه داره. اما دادگاه آقای عیاد چیزی در حدود 10 ماه طول کشیده و همونطور که تو گفتی در سال 2018 به آلمان پناهنده شده و قبل از اون هم در یونان و سوریه یونان و ترکیه بوده که خب بعد به آلمان میاد و در اینجا هم شناسایی میشه. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که خب دادستانا برای او 5.5 سال درخواست زندان کردن که خب دادگاه در نهایت با 4.5 سال اون موافقت میکنه و ایشون رو به زندان محکوم میکنه. ممنونم از تو احمد صمدی، همکارم در برلین آلمان. مالک سینما عصر جدید عبدالله علیخانی گفته این سینما عملاً تعطیل شده چون کسی دیگه به سینما نمیره. خبر تعطیل این سینما خیلی از علاقه‌مندان به سینما رو به خاطرات زیادی از این سینما دارن نگران کرده. سینما عصر جدید درست کنار دانشگاه تهرانه، برای همین خیلی از دانشجویان و علاقه‌مندان به سینما گذرشون زیاد به این سینما میافتاد. قبل از اون سینمای دیگری به اسم سینما تخت جمشید در همین جا بود که سال 1321 تأسیس شده بود و یکی از قدیمی‌ترین سینماهای تهران به حساب می‌آمد. اما بعد از انقلاب هوشنگ کاوه اون رو به طور کامل بازسازی کرد و اسمش رو سینما عصر جدید گذاشت که به خاطر اکران فیلم‌های هنری و متفاوت مشهور شد. در سال‌هایی که اثر چندانی از نمایش فیلم خارجی در ایران نبود و فیلم‌های هنری ایرانی هم انگشت شمار بودند، سینما عصر جدید تنها جایی بود که علاقه‌مندان سینما رو با آثار سینماگران برجسته‌ای که برخی از فیلم‌هایشون با سانسور بسیار امکان نمایش می‌یافت آشنا می‌کرد. اما چند سالی که سینماها بعضی از مخاطبانشون رو از دست دادن. تعداد تماشاگران سینما در رقابت با شبکه نمایش خانگی، تلویزیون‌های ماهواره‌ای و شبکه زیرزمینی فیلم‌های روز و حتی دانلود از اینترنت کاهش پیدا کرده. مثلا پارسال فقط حدود 26 میلیون بار گذار ایرانی‌ها به سینما افتاد، یعنی از هر 3 نفر یکی. بحران مخاطبان سینما امسال با بحران کرونا هم گره خورده. سینماهایی که بیشتر ماه‌های سال تعطیل بودن و مالک خصوصی داشتن دیگه توان ادامه کار ندارن و یکی بعد از دیگری تعطیل میشن. امید حبیبی‌نیا همکارم از لندن از خانه به ما پیوسته. امید بیشتر بهمون بگو در مورد این سینمای عصر جدید. خب فردا تهران داره تبدیل میشه به یک شهر بی سینما. یعنی اگر که ما نگاه بکنیم به وضعیت سینما عصر جدید می‌بینیم که این در امتداد همون جریانی هست که سینماها به تدریج دارن تعطیل میشن، تخریب میشن یا تغییر کاربری میدن. همین الان در تهران چند سینما هستن که یا در حال در واقع تغییر کاربری هستن یا عملا تعطیل هستن. گذشته از سینما عصر جدید که خب به هر حال برای چند نسل خاطرات زیادی رو داره، یعنی به هر حال بعد از آقای هوشنگ کاوه یاد کرد که این سینما رو سرپا نگه داشت، این سینما ساخت و تا سال حدود 1388 که مالک این سینما بود، این سینما جایی بود برای نمایش فیلم‌های هنری و متفاوت. آثار سینماگران ایرانی از جمله کیارستمی، مهرجویی، تقوایی و دیگران در واقع در این سینما به نمایش گذاشته میشد و مخاطبان خاص خودش رو پیدا کرده بود. بعد از اینکه ایشون از ایران رفت و در واقع این سینما رو به مالکان جدید فروخت، تبدیل شد به یک سینمایی مثل بقیه سینما، در نتیجه مخاطب خاص هم از کف رفت. بنابراین این در یک پروسه از تعطیلی دائمی سینما است که با توجه به دو تا بحران عمده در سینما که ما شاهدش هستیم شکل گرفته. یکی بحران کرونا هست که خب در سال 99 در اغلب روزها سینماها تعطیل بودن، در نتیجه سینما نمیتونن دخل و خرج خودشون رو در بیارن. بحران اساسی تری که وجود داره بحران مخاطب، به خاطر اینکه وضعیت سانسور و نمایش فیلم
جوری هستش که تماشاگران نمیتونن دیگه با سینما ارتباط برقرار کنن. سینما به عنوان یک در واقع هنر و رسانه که بازنمایی هست از مشکلات و مسائل اجتماعیشون و به خصوص اینکه مخاطبان سینما بیشتر از همه طبقه متوسط و طبقه زیر متوسط هستن. اگر ما یک مقایسه بکنیم مثلا در سال 1355 از جمعیت ایران 48 میلیون نفر به سینما رفتن، امسال در حدود 26 میلیون و 300 هزار نفر، یعنی از هر 3 نفر یک بار یه نفر به سینما رفته، در حالی که اون سال از اون جمعیت در واقع تقریبا 1.5 برابر بیشتر رفتن. اینها همش نشانگر این هستش که وضعیت سینما ایران با بحران روبروست و حالا که بولدوزرها هم دارن چنگ میزنن به خاطرات سینمایی چند نسل. ممنونم از تو امید حبیبینیا، همکارم از لندن. با ما به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. برنامه بعدی ما شنبه خواهد بود درست ساعت 8:30 به وقت تهران. تا اون موقع بدرود.